$5,70,000 با جور آمد گفته شده. یک منزلم نی، مکمل 4 منزله بر شما معرفی بکنم. بلاک 4 منزله، تقریبا 8 واحد، 28 اتاق، در 350 متر مربع ساخته شده. و اگر میخواستین واحد با واحد بخرین، حتما انشالله همکاری آموتام خود خواهد داشت. سیستم سولارا خویارا ماشاءالله قدر قوی و محکم بسته کردن که جای در جای خودم محکم گرفته. به نام یاد خدا، با عرض سلام وطندار عزیز، بینندگان خوب، کارتون خوش آمدید میگم. قرار است امروز یک واحد آپارتمان نی، یک منزلم نی، مکمل 4 منزله بر شما معرفی بکنم. وطندار خوب، من در کوچه بسیار آرام هستم. آدرس بر شما نمیگم، آدرس را شمایی که نیاز داشتین قرار بود که بخرین. یک بلاک 4 منزله، تقریبا 8 واحد، 28 اتاق، در 350 متر مربع ساخته شده. دکور بیرونیش هم یک چیز بسیار خاص و مقبول هست. کوچه‌ش هم بسیار آرام، پرطرفدار است. به هر صورت شما که خریدار مکمل یک بلاک هستین، حتما این ویدیو رو تا آخر ببینین. من منزل به منزل نمیتونم بر شما معرفی بکنم، ولی از دانه دروازه گرفته تا منزل 4 با تخبامش بر شما معرفی خواهد کردم. یک فضای بسیار آرام است، طرفدارای خاص خودم داره. و به هر صورت همین دیکور خود آپارتمانم خودش قسم میکنه به خودت. شما همراه ما بیاین، میریم اون منزل 4 بر شما معرفی میکنم، تخبامش هم و دیکور خود بیرونه بلاک ببینین. بیاین همراه. وطندار نازنین، من در منزل 4 خود رساندم. شما بیاین همراه من منزل 4 را به خاطر از یک تخمام بسیار مقبولم داره به او خاطر آمدیم که به شما معرفی بکنم. البته ناگفته نمانم، دمی خود دهلیزی که ما آمدیم دست راست واحدایش 4 اتاقه هستند، دست چپ واحدایش 3 اتاقه هست. مکمل بلاک هم در فروش هست و اگر کسی واحد با واحد هم میخرید تو هم در فروش هست. مکمل بلاک را باز داخل با شما میگم قیمتش رقم است. این منزل 4 است. این هم سیستم راویزش است، یک چیز مقبول. ما همکار بخش کمره میگم باش منتظر باشیم که برق بیاید با ثبت بکنیم. من گپ داشتم دیگه، گفتم نه این می رقم مهم است. این روشنی که در بالا میبینین این سیستم سولار هست. تنها اینجا نیست، هر اتاقش جداگانه از خود به شکلی چراغ داره. یعنی مکمل می بلاک سیستم سولاری هست. یعنی اگه کسی خرید در فکر ازی نباشه که پرچاویای برق است، صد گپ دیگه داره پرچاویا، ولی اینمی به شما بسیار کمک میکنه. 4 اتاق گفتم من اینجا. یک تشناب در خود دهلیز است که هم تشنابش هست. البته من پیشتر با شما یاد کردم برق سولاری است، فقط بر اتاقا هست، در تشنابش نیست. هم تشنابش از خود در خود دهلیز است. یک دانه آشپزخانه اوپن اینجا داره از خود که همیاله همکار بخش کمریم در تصویر داریش. این هم آشپزخانه‌اش هست. حالا آمدیم روی اتاقا. امی اتاق اول را معرفی میکنم. سعی کنین گروپی که در بالا میبینید. من پیشتر بر شما گفتم که برق سولاری است، یعنی به این معنا که در داخل از این واحد چی برق کابل باشه چی نباشه، ما در کل پرچاوی داریم، اما شکر خدا از برق غنی هستیم. یک جای بسیار آرام است. اینی هم به سرک عمومی ما را وصل میسازم. سرکی است که ما به طرف چهارراه شهید میریم. اونم سرک و چند قدمی هست. اتاقایش به شکلی هست، از خودش مرکز گرمی هر واحدش داره و هر اتاقش داره. هر اتاق دیکورش جداست، رنگای بسیار خاص مقبول کار کرده. به این اتاق بعدی من چون از مرکز گرمی گفتم، یک دانه مرکز گرمی هم در اینجا داره.
این بستگی به شما داره. هر کسی که میخره خانه را مالک خانه میشه، بعد از او باز خودش میفهمه که چه رقم دیکور بکنه. و این هم اتاق دیگیش است. البته این هم مرکز گرمیش، یک فرش بسیار منظم. اتاقی که قبلا من رفتم رنگش از دیوارش فرق میکنه، از اینجا فرق میکنه، روی راویزش هم فرق میکنه. و اینی هم تشناب جداگانه از خود داره. شما که اگر خریدار بودین، شخصا اگر من بخرم شیره اتاق خواب میسازم. میم تشناب جداگانه از خود. بیاین امرای من به یه اتاق میریم. باز میریم به اتاق پهلوش. اینی هم اتاق دیگه ما هست. همکار بخش کمره اگه اون طرف بره، یه هم یک اتاق کلان دلباز دیگه است. میتونید اتاق نشیمن بسازین. یه مرکز گرمی دیجه داره، آلماری داره. چون ما اتاق نشیمن گفتم میشه یک تلویزیون اگه بسیار مقبول هم تو کلان اینجا بند بکنن، فضا بسیار خوب دلباز اتاق هست. بیایم به طرف اتاق آخری. دسته پاسپاس هست. دیکوره که میبینید مثلا داره بسیار یک چیز خاص. در داخل آپارتمان که میباشیم معمولا باید اینو تو یکان جذابیت ها را داشته باشه. و آمدیم به اتاق آخری یا اتاق چهارمی. رنگ از این اتاق هم میبینین فرق میکنه. مرکز گرمی از خودش داره. این بلاک در کل نو ساخت است. دیکور بیرونیش آن رقم جذاب و دلکش است که اگر کسی موتر خودم استاد بکنه، اینمی موتر از برکت اینمی بلاک مقبولتر معلوم میشه. فرق نمیکنه که موتر به چی مدل است و چه رقم است. اینا میتونید شما مهمانخانه استفاده بکنین. چرا من اینا گفتم مهمانخانه استفاده کنین؟ به خاطر ازی که یک دروازه جداگانه از خود دهلیز داره. یعنی به خود دهلیز یک دروازه جداگانه طرف دهلیز از خود داره. و اینم اینجا از خود جداگانه تشناب داره. وطندارای نازنین، تشنابای بسیار کلان دلباز. مهمانت که دیجا میتونه از این اتاق بسیار به شکل خوب استفاده بکنه. ضرورت داشت تشناب از اینجا استفاده کرده میتونه. و اگر میخواست بیرون بره بدون از اینکه مزاحمت با فامیلا شوه، میتونه راحت بیرون بره. آل بیایم من برای شما تخبام زیر معرفی میکنم. چون برق نیست، فقط دینور من تصویر گرفتم. اگر برق باشه شما داخل دیکور ازیره که چقدر مقبول کار کرده، باز شما بهتر میفهمید. من خاص به خاطر از این ویدیو را گرفتم که شما ببینید که ما سیستم سولر هم داریم اینجا داریم. میریم به طرف تخبام. بیاین امروی من. از اینجا بر آمدیم. اینی دست راست کلش 3 اتاق هست. واحدای 3 اتاق هستن. حالا بریم طرف تخمام. من تخمام بر شما گفته بودم، به شما میتونم ببینید. وطندارای نازنین بسیار فضای آرام و دوزداشتنی داره. بیشتر کسا طرفدار به همچه اتاق هستن. بیاین امروی من. سعی کنین ماشاءالله تخمام. بیاین شما. چوکیدار همی اپارتمان یا همی بلاک پیشتر یاد کرد و با چبلیا رفته بودین. من گفتم ما با چبلیا آمدیم. راستش همین مقبولی و جذابیت که میبینی با چبلیم دلت نمیشه دیگه، اما قدر خوشایند است. این تخبامش است. هر کسی که در اینجا زندگی میکنه سبک زندگی خاص خود داره. ممکن گلهای مقبول، ممکن ماهیخانه. این هم یک جایی که فقط بشینی و از همین شمال تازه لذت ببری. پیشتر من موضوع سولر را یاد کردم. اونو جمع سیستم سولر هست. چند وقت همی طوفان‌های کابل یگان ذره تخریبات کرده در سیستم سولرها. خویارا ماشاءالله قدر قوی و محکم بسته کردن که جای در جای خودم محکم گرفته. بر صورت وطندارای نازنین، مکمل بلاک 4 منزل است. 8 واحد است. 28 اتاق است. 28 اتاق است.
تقریبا 330 متر مربع مساحتش است. 5,70,000 باج او را آمد گفته شده. من نمیفهمم کار بخش کامرت من طرف میگم سیل داره که شمالک میزنه، شمال است. 5,70,000 باج او را آمد گفته شده. شمایی که اگر میخواستین مکمل بلاک هم بخرین، کسایی که سرمایه گذاری میکنن میخوان در آینده خرید و فروش آپارتمان داشته باشن، بهترین گزینه براشون مکمل بلاک را بخرن. و اگر میخواستین واحد با واحد بخرین، حتما انشالله همکاری ها متام خود خواهد داشتن. وطنداران نازنین، جان سپاس از شما که تا اینجا بیننده بودین. اما دکمه سابسکرایب هم بزنین، لایک هم بکنین ویدیو را، و همراه بعض کسا که میخوان آپارتمان بگیرن حتما برشون بفرستین. موقعیتش هم بر شما نمیگم، اگر موقعیت نیاز داشتین به نمبر واتساپ ما پیام بگذارین، همکارا شما را در موقعیت میارن، ان شاء الله باز ببینینش. خوش کردین. ان شاء الله که کنار فامیلتون خاطرهای خوب و خوشتون داشته باشین. تا برنامه بعدی، الله نگهدارتون.